جمعی پیر و برنا از ما سلام بادا، بر عاشقان دنیا از ما سلام بادا. پیغامی ما سرود است، سازی پر از درود است، بر مردمی مسافر از ما سلام بادا. با امید خوش و روزگاری آباد و آسوده شما، السلام علیکم بینندگان عزیز و ارجمند، دوستداران و مخلصان برنامه های تلویزیون سیمای شهری پنجکند. از آن شاد و ممنونم که باز توسط برنامه تبریکاتی و موسیقی زادروز مبارک مهمان کاشانه های پرفیض شماییم. در این شام زیبا، در این لحظه های فرح بخش، کل آن نفرانی که جشن زادروزی دارند صمیمانه تبریک و مبارکباد میگوییم. ای حسن بهار زادروزت تبریک، با بخت هزار زادروزت تبریک. خوشبخت و سعادت و سلامت باشی، با اوج و برار زادروزت تبریک. با چنین بیت تبریکاتی باعث سرور و شادی است که در این سنه گلدختری خاندان زاهی جانزاده سمیه جشن مولود دارند. سمیه جان عزیز، زادروز نکویت را با امید و آرزوهای نیک تبریک گفته برایتان سلامتی، عمری دراز، تنی صحت و تمام خوشی‌های عالم را آرزو داریم. شما را از مسافرت از فدراسیون روسیه، پدرجانتان زاهید جان، مادرتان ماهی نثار و کل خویش و اقربا صمیمانه شادباش گفته برایتان سلامتی و در خانه‌هایتان بهای خوب و اعلی و انتظام نمونوی را آرزو نموده میگویند که نامبردار ما باشی و مادر جانتان میگویند زادروزت مبارک، نوری دل و چشمان ما. امروز گرچه دوریم از تو، ولی قلبمان پر از عشق و آرزوهای نیک برای توست. تو گل باغ امید ما هستی، هر نفسی تو به ما جان میبخشد. آرزو داریم که هر لحظه زندگیت مثل چهره زیبایت پر از خنده و پر از سرور و شادی ها باشد. با این همه دوری ها محبت ما نزدیکتر از هر وقت با توست. پدر و مادر جانت تو را از صمیم قلب تبریک میگویند و با دعای نیک همیشه پهلوی تویند. سمیه جان، بگذار بخت تو را هرگز تنها نگذارد. ما تو را به اندازت دوست می‌داریم. آره، امروز زادروزی توست، روزی تولد فرشته خاندان ما سمیه جان. گرچه ما در کنار تو نیستیم، اما قلبمان همیشه با توست. هر نفسی تو برای ما امید است، هر تبسمی تو بخت بزرگ است برای ما والدانت. ما با تو افتخار میکنیم و از خداوند آرزو میکنیم که هر روزت پر از خرسندی، سلامتی و پر از محبت و شادی ها باشد. بگذار زندگیت مثل گلهای بهاری همیشه شکوفان بماند. چون تو زیبای به دنیا آمدی، شور و سودای به دلها آمدی. چون تو یکتای به دنیا آمدی، با تو دنیای به دنیا آمده است. بله سمیه جان، اکنون تبریکات پدر جانتان را میشنویم که از صمیم قلب میگویند زادروز مبارک سمیه جان نازنین من. امروز واقعا یک روزی مخصوص است، روزی تولد نوری داده، گل عمرم، یگانه فرزند عزیزم سمیه جان. 10 سال شد که زندگی من با آمدن تو رنگ و معنای دیگر گرفت. از لحظه اول که به آغوشت گرفتم فهمیدم که محبت حقیقی چیست. تو نه تنها فرزندم، بلکه دوستی صمیمی، همراز و روح زندگیم هستی. هر یک خنده تو، هر یک شادی تو برایم بهترین لحظه های زندگی است. جلوی چشمان تو امید می بخشد و صدای تو تسکین دلم است. سمیه جان، آرزو دارم همیشه زیر سایه مهر پروردگار باشی. بگذار حیاتت پر از شادی و برکات، کامیابی و سعادت و محبت و خوشبختی ها باشد. 10 سال اول را با افتخار پشت سر کردی
و اکنون راهی بزرگ زندگی را با قدم‌های استوار ادامه بده. ما با تو فخر میکنیم. ما تو را از عمق دل دوست می‌داریم. با محبت، پدر افتخارمندت زاهد جان. بله، این بود راز دل پدر جانتان سمیه جان که برایتان رسانیدیم. ما نیز شما را صمیمانه شاد باش گفته میگوییم مبارک باد شما را جشن زادروز. شما زیباترید زیبا در این روز. گل ناز مه ناز شه ناز، الها تا ابد باشی سرافراز. سمیه جان، هرچی مقصود دلت باشد دهد پروردگار، گر تو یک باشی خداوند بدهد 1000 و 100,000. زادروز مبارک باشد. و این لحظه برای بازم خوش و رنگین گذشتن این شام زادروزی ترانه تقدیمتان میگردد. پذیرا باشد. ای فرشته‌ام گل سریشته‌ام، شکر گفتارم حرف لبم یار یار، جان دلم زار زار، پری رفتارم در مقدمت گل دسته بسته، گل دسته چی جان رسته زرین تاج و تخت تجلای بخت، نصیبی تو باد دخترم، زی صدق و صفا به سوی خدا دعا میبرم زرین تاج و تخت تجلای بخت، نصیبی تو باد دخترم، زی صدق و صفا به سوی خدا دعا میبرم همدمی پدر عالمی پدر، گلی غم خارم حرف لبم یار یار، جان دلم زار زار، وقتی بدارم در مقدمت گل دسته بسته، گل دسته چی جان رسته زرین تاج و تخت تجلای بخت، نصیبی تو باد دخترم، زی صدق و صفا به سوی خدا دعا میبرم زرین تاج و تخت تجلای بخت، نصیبی تو باد دخترم، زی صدق و صفا به سوی خدا دعا میبرم زرین تاج و تخت تجلای بخت، نصیبی تو باد دخترم، زی صدق و صفا به سوی خدا دعا میبرم
زادروزی نکوی عمر بادو تبریک، این یک زی هزاری عمر بادو تبریک. در افج و برار بخت و طالعی تو باد، این افج و براری عمر بادو تبریک. با چنین بیت تبریکاتی: سمیه جان، شما را با بهاری 10 سالگی عمرتان تبریک و تهنیت میگویند بابایتان، بیبیتان، عمه‌تان، عمکتان و کل پیوندان و نزدیکان، خویش و تباران، اهل خانواده صمیمانه شاد باش گفته برایتان از خداوند متعال سلامتی، عمر دراز، تن صحت و تمام خوشی‌های رنگین نورسی را تمنا نموده چنین میگویند: سمیه جان شیرین، همیشه گلفشان باشی، با آن حسن و با آن عقل رسا کوکب نشان باشی. خدایارت همیشه باشد و پیران مددگارت، نبینی ذره غم را، عزیز مردمان باشی. زادروز مبارک باشد. بگذار خداوند تو را برکت دهد و تو را همیشه نگهبان باشد. بگذار خداوند با روی خود بر تو پرتو افکند و تو را مرحمت نماید و عمری دراز و رزق فراز و سلامتی ببخشاید. این روز و هر روزت مبارک باشد. زادروز نکو مبارک. هر صبح تو را صفا رساند، هم دولتی به بها رساند. در روزی تولدت سمیه جان، 100 بار دیگر خدا رساند. زادروز نکو مبارک باشد. سمیه جان، جمله مولودت مبارک، همان رخساری خوشنودت مبارک. تمامی خانواده بر تو گویند سمیه جان، روزی مولودت مبارک. سمیه جان، گلی زیبنده ایامی زادروز، مبارک بادد این مولود این روز. نبینی در دو عالم درد و غم را، سعادت خواهمت هم بخت فیروز. زادروز مبارک باشد. و این لحظه باز هم برای خوش و خاطرمان گذشتن این روز زادروزی ترانه نوبتی تقدیمتان می‌گردد. پذیرا باشد. ترانه سر کن روزی تولد تو، محله را خبر کن روزی تولد تو. خیز و ترانه سر کن روزی تولد تو، تنتنه دیگر کن روزی تولد تو. نقل شراب دیگر، چنگ و رباب دیگر، تنتنه دیگر کن روز تولد تو. نقل شراب دیگر، چنگ و رباب دیگر، تنتنه دیگر کن روز تولد تو. سر کن روزی تولد تو، محله را خبر کن روزی تولد تو. خیز و ترانه سر کن روزی تولد تو، تنتنه دیگر کن روزی تولد تو.
محله را خبر کن روز تولد تو. خیز و ترانه سر کن روز تولد تو. تنتنه دیگر کن روز تولد تو. محله را خبر کن روز تولد تو. تنتنه دیگر کن روز تولد تو. گلی سبرگه پایندازی پاید، همه خوشی های دنیا برایت. بیخواهم بر تو عمری سعدیانه، بیخواهم جان و دل را شادیانه. با چنین بیت تبریکاتی گلدختری خاندان زاهی جانزاده سمیه شما را تبریک و تهنیت میگویند از دهه اماندره بابایتان، بیبیتان، تقایتان، خاله‌هایتان و کلی پیوندان و نزدیکان، خویش و تباران و اهل خانواده صدقاً شاد باش گفته برایتان تمام خوشی‌های عالم را تمنا نموده چنین میگویند: از درگاه آفریدگار پاک خواهانیم که همیشه چون امروز زیبای و جوان و نیرومند و سلامت بمانی. ما تمنای آن را داریم که خورشید جهان را دائما بر سرت نورافشانی کند و دستی کم و روزی غم را نبینی. همیشه شاد باشی، خرسند باشی، در احاطه عائله گلی سری ثبات بمانی. زادروزی نکه مبارک باشد. بله، تو بختی مادری، تو بختیاری، پدر را تکیهگاه در روزگاری. زی تو داریم همه امیدواری، چون آمد در جهان شادی بیاری. زادروز مبارک باشد. سمیه جان، فروغ دیدگانت کم نگردد، غمی بر شادی تو زم نگردد. نهالی عمری خود دلشاد بینی، نهالی آرزوهایت خم نگردد. زادروزی نکه مبارک باشد. میدونی الفبا برای سخن گفتن نیست، برای نوشتن نام تو است. عددها پیش از تولد تو به صف ایستادند تا راز و روزی زادروزی تو را بدانند و امروز در این سنه که زادروز داری صمیمانه شاد باش میگوییم. صدای یک پرواز، فرود یک فرشته، آغاز یک معراج و شروع یک زندگی این روزی تولد توست. مولود مبارک باشد. سمیه جان، آسایش عمر ما شماید، بر رشته مهر ما وفاید. در هر نفس شما با ماید، در دیده و دل همیشه جاید. زادروز مبارک باشد. زادروز شما بوی بهار آورده است، پیغام و فرح به دوستان آورده است. مولود اینک مبارک باشد. و اینک باز هم ترانه نوبتی چون ارمغان زادروزی تقدیمتان میگردد، پذیرا باشد.
لبان دوی ما پرخنده باشد، غم دنیا زی تو دل کنده باشد. همه روز و همه ماه و همه سال برایت این جهان ارزنده باشد. سمیه شیرین، شما را ما نیز کارمندان شرکت صدا و سیمای شهری پنجکند تبریک و تهنیت میگوییم. در سیمای شما همه آن نفرانی که امروز جشن زادروزی دارند، آرزو میکنیم همیشه چه آرزو و نیت های نیکی که دارید خداوند متعال عملی بگرداند. زادروزی نک مبارک باشد. الها مثل ماه تابنده باشد، چو غنچه با لبی پرخنده باشد. همیشه ما دعاگوی شما باشیم که در عالم کسی ارزنده باشد. زادروزی نک مبارک باشد. بینندگان عزیز و ارجمند، در همین جا می رسیم به پایان برنامه. باری دیگر زادروز مبارک باشد. با شما بودیم راوی برنامه دلافروز حفیظ، تنظیمگر طلبشاه تاشف. سلامت و پیروز باشد.